که در غریبی میفهمد. دوستان عزیز، برای هر یک شخصیت آسان نیست. یک نفری که زبان نمیدونن، ما را ملت بیگانه میدونن، برای یک رفتن مردن زندن ما قدری نداره. دوستان عزیز، با خدا قسم قدری نداره. اگر پول داشته باشی میگوی که فرزند پدرتان همش بالای دست میبردارد. اگر پول نداشته باشی با خدا قسم ایودا سگ خوبه که میقپن به پول میارنش، یک کلش مثلا یک نگاه بینش میکنن، بعضیاش خوراکایی که سگ میخورن خیختون دگین. دوستان عزیز، به همین خاطر روی زمان پولای زمان انصاف و خیلی چیز نیست. تیم بالی که ما در وطنی هستیم که از دین اسلام مردمش مثال اول خدا با دستگیری شما بعدی نوار نماهنبانو علیچینش سر کردیم. خدای شونش بانسا شرایطش ساز مهیا همش ساز. آدرس بانسا Ломоносская проезд, дом 2, здоровье дети. برادران غریب از همه شما ندارم. مرکز خدمترسانی زیارت شاب همروزه از ساعت 9 تا 12 شب با وقت مسکو با داروها و حجامه خود در خدمت شماست. از جمله هر گونه مزها برای استخوان درد و پادرد و اینچنین داروهای ترکی برای پروستاتا، دارو برای رزاندن کرم اشکم و روغن ماهی برای روشنایی چشم. از فیرمای عربیان مید و سنمید هر نمود علفهای گیاهی با عسل آمیخته شده داروها برای بسیاری از دردها. هر گونه صابونها برای داغهای رو و دستها و اینچنین شامپونها از فیرمای تریچا برای نریختن موی سر و اینچنین خوشبوییها از دولت‌های عرب و ترکیه با نام شیخ و شیوخ. امیدوارم که به شما ان شاء الله که پسند میآید. عموما ما کوشش میکنیم که برای شما محصولات‌های بهترین را پیشکش کنیم. برای تماس بر رقم‌های باوری ان شاء الله که در تماس باشید. با خیر در امان خدا. السلام علیکم و رحمت الله. Поверните направо. До конца маршрута осталось 100 метров. السلام علیکم دوستان و هواداران سامانه رحیم پروداکشن. امیدوار هستم هر یک شما تنسیت و خانواده هستین. دوستان عزیز، بعد چند مدت ما با دیدار بینن کلبه خانه مهینه بانو خواهرچه عزیزی که از پا ماندگی بود و راه گشته نمیتونست، امروز ما میفهمیم که در دو زباری ما چقدر مبلغ جمع شد. با پدر مهینه بانو خواهرچه عزیز ما رو به نزد کدام دکتر بود و دکترها چی گفتن همش پورا مفصل برای هر یک شما معلومات میتیم. هزار رحمت برای این قدر دستگیری کردگیتون. سخن خوب و بهترین از زبان پدر مهینه بانو میشنویم که تا همین روزا با دستگیری شما و برادرانی که این نفرانی که تماشا کردین چی کار بود کرد برادر عزیز ما. رفتین دوستان عزیز، ما را هم سفر باشید. السلام علیکم. خیلی اپای مهینه بانو سوزکی خوبه کی؟ تو مرا یاد نکردی؟ من تاجیکستان با برای تو خستم اومدم. ها؟ یاد نکردی مرا؟ سلامتیات سوزای؟ نسترینکات سوزای؟ پوچاکات هیچی بهتر شدک؟ ها؟ تو چی نام داری خواهرچه من؟ مهینه ها؟ تو حساب میدانی؟ تو یگون شعر میدانی؟ ها؟ چی با او دودای خواهرچت گریه میکنه؟ چی میگه؟ ها؟ ترا میزنه؟ ها؟ ترا میزنه میگریزه؟ قفیدهش نمیتونی؟ ها؟ همین پاد ساز شما میدوی سرش میکنی میقپشه؟ ها؟ بعد میزنیشه؟ هر روز ترا غم میتن؟ چی کارت میکنه؟ کویا برمده گبز مهینه جان؟ ها؟ چی کارت میکنه؟ اینا برای چی گریه دارای؟ ها؟ تو گریه نمیکنی؟ تو دختری با عقلی ها؟ تو با عقلی؟ کلون شای چی میشای؟ کلون شای چی میشای؟ دختر میشای؟ ها؟ بعد مرا کل میکنی؟ ما میترسم. دوستان عزیز، یک بار دیگه سلام علیکم و هر یکی شما و تو آمدن پدر مهینه جان
ما همراه مدینه کمتر صحبت کردیم. میگن که از همه بهترین چیز خنداندن یک طفلی هست، یک طفل مهربان است که امروز انمی خواهرچه عزیز ما متاسفانه راه گشتن نمیتونن و ما خواستیم که 4 صحبت هم باشه همراه خواهرچه عزیز کنیم، بیگانه هیچ نکنه هر یکی ما و شما را. دوستان عزیز از همه سپاسگزار هستم برای دستگیری کردن مهینه بانو ها. همه کسا میگیم هزار رحمت کلانه، اکاش هزار رحمت میگوی دیدی، همه کسا هزار رحمت میگیم. کمتر خواهرچه ما شوک دغردگی اگه ور رسم میخونه رنگی انم کمپینکا امروز شوک دغرده. حاجی سوال میکنیم از پدر عزیز و مهربان. دوستان عزیز تا همین روز چیزی که دستگیری کردیم خاص از برای الله بود. از همه سپاسگزار هستم. این خواهرچه ما در ملک غریبی دوستان عزیز در وطن باشه با خیلی خوب و بهتره یک ایسوسو میشوه. در غریبی میدونه برادر جون همه برای کار میاد، یک کس برای کس وقت نداره. حاج یک کس بگو یه روز کار تمام بیا بریم فلان جا، میگه من کار کنی اومدم فلان اومدم بهمدان. هر یک نفر دوست رفیق در وطن بلکه در غریبی میفهمد. دوستان عزیز برای هر یک شخصیت آسان نیست. یک نفری که زبان نمیدونن ما را ملت بیگانه میدونن، برای یک رفتن مردن زندنی ما قدری نداره. دوستان عزیز با خدا قسم قدری نداره. اگر پول داشته باشی میگوی که فرزند پدرتن همش بالای دست میبردارد. اگر پول نداشته باشی با خدا قسم ایده سگ خوبه که میقپن به پول میارنش یک کلش مثال یک نگاه بینش میکنن، بعضیاش خوراکایی که سگ میخورن خیختون دگین. دوستان عزیز به همین خاطر زمان پول، زمان انصاف و خیلی چیز نیست. تیم بالی که ما در وطنی هستیم که از دین اسلام مردمش مثال بسیارش الحمدلله مسلمان هستن، با بسیارش از الله مهربان بخبر هستن. فقط ما یگانه چیزی که برای مهینه بانو کردم پدر مهربانش بردم بلنسا. دوستان عزیز خی اگر که در همونجا میبینین میدونستین که کسی چونی فرزند داره میدونه درک میکنه. برای که من چند نواش پرتون در کامنتاری نویسم برادر مادرای عزیز گریان سرگردان زنگم زدن. دوستان عزیز و همین خاطر بین صحبت باقی مانده را همراه پدر مهربانش کنیم که کدام بلنسا بود و تا انمی روز نسبت انمی خواهرچه عزیز ما چی کارها را کرد. دوستان عزیز رفتیم. اول خدا با دستگیری شما بعدی نوار نماهینه بانو علیچینش را سر کردیم. خدای شونش بانسا شرایطش ساز مهیا همش ساز. آدرس بانسا Ломоносская проезд, дом 2, здоровье дети. برادران غریب از همه شما ندارم. از همه میندور هستیم برای دستگیری کردن که طول یک ماه انمی خواهرچه عزیزم و پدر مهربان توقع نموده. هرچند که نفرانی که چیرس کرده پول گذرانده در حقش دعا کردن زن زده. از همه سپاسگزار هستم. سوال میکنیم از پدر مهربان. یک بار سلام علیکم. سازی خوبی میشه الحمدلله. چقدر خواهرچه ما میشه اساس شگونه خدا. اول خدا با دستگیری برادرها در کارتا 147,700 چند روبل جمع شد. обши جمع شد. بخواه خیلی میسوز کنیم شگونه خدا. یکم لیچینی همه خواهرچه را گرفتیم. یکم لیچینیش را گرفتیم. یک مو پریف دادیم. یک مو چین یک مو خوب результатش خیلی میشه و خوب فایدهش میکنه، زلالش میکنه، результат چیزی میشه. یامو پس خدا خواهد بخوریم. یعنی برادر جان عزیز ما حاج ما گفتم میتونیم برای برادران عزیز که از همین روز زبار محکم برای که حاضرش چیزی که در کار بود با دستگیری شما و مبلغ پدر خودش گفت که مقصد سومی کمی باشه ما خدمت میکنه که در یک جایگی همه کسا خیش تبار برادران یا رفیق همه هرچند که 1 روبل 10 روبل 100 روبل گذروندن سرجمی کار قطعی همه چیز شی. دوستان عزیز همه یک گره شوی کار برادران شما شدین. از همه سپاسگزار هستیم. از همین روز برادر جان زبار محکم و امیدوار هستیم ان شاء الله که بعد یک مدت سلامتی خواهرچه ما چه خیل میشه و با میبرن توموگرافی رنگینو دارن میبینن که همه کار با فایده خواهرچه یا با زلالش همش انیق میکنن. خیلی با ان شاء الله میبینیم او را ها بعدا که چی گپ میشه و چه خیل میشه. پس خدا خواهد میبینیم که результатش چه خیل میشه. اگر یکم پیشروی شید با خدا خواهد دوامی کورسو را میبریم. دوامی یکم اتابش گرفتیم. خدا خواهد یک کورس لیچینی اوج گرفتیم. یک مو پریف مو دادم. با بعد یک مو پس بعد یک مو
خیلی دوستان عزیز دیگر گپ دروز نمیکنیم همینجا دا میگم دوستان عزیز خداوند نگهبان به هر یک شما و در آخر از پدر یک چیز خواهش میکنیم که نفران دستگیری کردن یگان سخن دیگر علاوه کردنی هستی یا نه؟ аз ҳамаш аз мин то осмон миннатдорем кадомаш занг задан кадомаш дастгирӣ кардам аз барои худо аз ҳамаш розиам худованд худо дарди сари фарзандшуна набинам аз ҳамаш розием بله ба دوستان عزیز зангзадгишунам ва як хеле шумагиай пешина хабар гирифтагиай адрес хай номеро кор мекунам кадомаш ки хоҳишман боша хабаргирӣ марҳамат моам точкамон адрес моам адрес بله نمره پدرم در روی اکران میمونم کسانی که خواهشمندن زنگ زنن یا یگان کسی که میگن یگان شبهه یگان چی دارن اینا بیاین اینجا ده یک گزارش تو بگم مثل فقط دکمین میخونی دوستان عزیز مقصد بیا ای پیش بین هر یک کار کردگیم فقط دلیل قطعی دوستان عزیز فقط میگم هزار رحمت به هر یک شما برای دستگیری کردگیتون دوستان عزیز خداوند نگهبان تو شوه امیدوار هستیم که انشالله که یکم کورس لیچین خواهرچه ما خوب و بهتر میشوه و حاجی فقط امید از شما همین را دارم که در حقش دعا میکنید شاید که یکی از دعای شما سبب شوانم خواهرچه عزیز من شفا بیابه هزار رحمت کلان دوستان عزیز خیر تو برای ما آینده